غلط از آب در آمده است. البته نقشه پیشرفت اسلامی ایرانی چیست؟ این باید تدوین بشود، باید روشن بشود، باید ابعاد و زوایاش مشخص بشه. این کار به طور کامل انجام نگرفته است و باید بشه. اما همینی که ما فهمیدیم که بایستی برگردیم به نقشه اسلامی ایرانی، این خودش موفقیت بزرگی است. این موفقیت رو امروز ما داریم. خب این مسیر پیشرفته. علم یکی از این محورهای اصلی است. اتحاد یکی از محورهای اصلی است. تدین یکی از محورهای اصلی است. اقتصاد کشورم یکی از محورهای اصلی است که اینا باید در این دوره از زمان، اگر این شعار نوآوری رو که ما عرض کردیم که به شکوفایی قطعا منتهی خواهد شد، این شعار رو عملیاتی کنیم، اجرایی کنیم و دنبالش بریم، همین چند محور خواهد توانست در همین مرحله دشمن رو به شکست بکشانه بدون تردید. السلام علیکم و رحمت الله. دنبال این میگردن که عامل اصلی تحرک مردم عراق علیه نیروهای نظامی اشغالگر را پیدا کنن. مثل همیشه باز محاسباتشون غلط است. ایران رو متهم میکنن، سوریه رو متهم میکنن، این و اون رو متهم میکنن. خودتون رو متهم کنید. نیروهای آمریکایی حضورشون برای این که غیرت مردم عراق را علیه اونها تحریک کنه کافیه. احتیاجی ندارد به این که از خارج از مرزهای عراق کسی بخواد اونها را تحریک کنه که شما بی خود این و آن رو متهم میکنید. شما خودتون متهم اصلی و مجرم اصلی هستید. آمریکایی ها اولین مجرم در مسئله عراق هستند. در هر جای دیگر هم همینه. حضور آمریکا در خلیج فارس، در این منطقه بسیار حساس دنیا، مایه ناامنی است. امنیت این منطقه باید به وسیله دولت‌های این منطقه تأمین بشود. همچنانی که دخالت آمریکا در قضیه فلسطین موجب گره خوردن هرچه بیشتر این قضیه است. گره مسئله فلسطین با دخالت آمریکایی ها باز نمی شود، کورتر می شود. هرچه آمریکایی ها در این قضیه دخالت کنن گره رو کورتر می کنن. ملت فلسطین ملت بیداری است، ملت آزاده است، ملت روشنفکری است. دولتی انتخاب کرده است، بگذارید اون دولت با پشتیبانی اون ملت کارهای خودش رو بکنه. دخالت اونها، اون هم دخالت یک جانبه زورگویانه به نفع رژیم غاصب صهیونیستی، هرچی می‌گذرد ماجرای فلسطین را دشوارتر می‌کند. البته این مسائل حل خواهد شد. هم مسئله عراق حل خواهد شد، هم مسئله فلسطین حل خواهد شد. اما اون روزی حل خواهد شد که با حل این مسائل از حیثیت و هویت و موجودیت استکبار آمریکایی هم دیگر چیزی باقی نخواهد ماند. السلام علیکم و رحمت الله. امام بزرگوار یک الگوی انصافاً تمام و جذاب و درس دهنده و الهام بخش. نمیخوام من در باب امام جوری حرف بزنم که تلقی بشه که ما میخوایم یک شخصیت فوق طبیعی برای امام درست کنیم. نه، این نیست. اما یک شخصیت انسانی متکامل
و جامع الاطراف و دارای ویژگی های ممتازی بود که دین و پیغمبران اینا هم همیشه ماها رو به همون ویژگی ها دعوت میکنن. با این نگاه میخوایم نگاه کنیم به امام بزرگوار. یک مؤمن یک بنده صالح، اگر ما میتوانستیم و بتوانیم در خودمون اون خصوصیات را منعکس کنیم و ایجاد کنیم و برویانیم در خودمون، بدون شک موفقیت های کشور و موفقیت های انقلاب از اینی که هست چند برابر بیشتر هم خواهد شد. السلام علیکم و رحمت الله. یاد امام یادآور عزت ملت ایران و بیداری ملت ایرانه، یادآور اسوه شدن و قدوه شدن ملت ایران برای همه امت اسلامی و ملت‌های مستضعف است. یاد امام نیرو بخش است، امید بخش است. این یاد را باید زنده نگه داشت و راه امام و خط امام و انگشت اشاره امام را و نشانه هایی را که امام برای پیمودن این راه قرار داده است باید قدر دانست. از همه بیشتر جوانها و مسئولین کشور باید به مسئله توصیه‌های امام و وصیت‌نامه امام به چشم یک دستورالعمل نگاه کنند. السلام علیکم و رحمت الله. مواضع جمهوری اسلامی مواضع روشنی است. ما خطوط قرمز مشخصی داریم. اگر طرف‌های مذاکره با احترام به ملت ایران، با احترام به شأن نظام جمهوری اسلامی، با رعایت این خطوط قرمز وارد مذاکره بشن، مسئولین کشور ما مذاکره میکنن، مشروط بر این که کسی نخواد تهدید کند ملت ایران را. ملت در مقابل تهدید حساس. اینم ما صریحا گفتیم اگر کسی حماقتی بکند نسبت به جمهوری اسلامی ایران، جواب جمهوری اسلامی ایران، جواب عملی جمهوری اسلامی، جواب دندون شکن خواهد بود. السلام علیکم و رحمت الله. اون روز بعثت نبی مکرم بود، امروز بعثت امت اسلامی است. امروز امت اسلامی باید احساس بعثت بکند، مبعوث بداند خود را، حرکت کند، اقدام کند، آگاهانه با بصیرت بر علم خود اضافه کنه، بر توانایی های خود اضافه کنه، بر انسجام ملی و انسجام بین الملل خود، بین الملل اسلامی خود اضافه کنه. توحید کلمه خیلی مهم است. بین این پیام ملت ایران، پیام انقلاب اسلامی، پیام نظام جمهوری اسلامی است و افق هم روشنه برای ما. میدانیم چه کار داریم میکنیم و میدانیم هم به کجا خواهیم رسید به توفیق الهی و میدانیم هم که راه رسیدن به اون نقطه رفتن است، نه ایستادن. السلام علیکم و رحمت الله. این کسانی که ادعاهای خلاف واقع میکنند، ادعای رؤیت، ادعای تشرف، حتی به صورت کاملا خرافی ادعای اقتدای به اون حضرت در نماز، که حقیقتا ادعاهای شرم‌آوری است، اینا همون پیرایه های باطلی است که این حقیقت روشن را در چشم و دل انسان‌های پاک نهاد ممکنه